یک خطر دیگی که در این مصرف از این مواد وجود داره که بسیار خطرناک است که همیشه در معاینه خانه واقعیات بسیار خطرناکش ما داریم که میتونه هالوسینیشن به وجود بیاره. هالوسینیشن چی معنی؟ یعنی چیزایی را میبینیم که نیست، چیزایی را میشنویم که نیست. ترجمه هالوسینیشن میشه توهم تولید میکنه. خب استاد خطر از چی است؟ اینا شما اگر دقت کنین علائم دیوانگی است، پیش دیوانایی که چیزا میباشه هالوسینیشن و دیلوژن، و این بعضا سبب حرکات بسیار خطرناک میشه. مثلا قضایایی که ما این خانه میه، یک کسی خانم خود خفه کرده کشته، که از خانه کی برآمد؟ هیچ کس از خانه نبرآمد، اما چون تابلت کم مصرف کرده میبینه که یک مرد از خانهش میبره. حال دیگه مثلا ما برای شما کرچ قسم بخوریم که اینجا گلاس نیست و شما دیده باشین کس قبول نمیکنین، او عملا گلاس نیست، میبینه کس. بعضا مثلا خواب به سر خواب خود صدا میشنه، فکر میکنه خانمش کرد کسی. بعضا تو شده یک کسی قسم میکرد که آورده بودن که آمده بوده که سلای خود خوابیده بوده دوری جمهوریت قسم میکرد، تصادفاً تابلت که خورده و مادرکش برش تخم پخته کرده، اینو میاره از خواب بیدار میکنه، تفنگ خود میگیره، خیال میکنه دشمن است، مادر خود مرد.